گویی نبرد. این میگم شکار. چی شد؟ گیلک گیلکو بیایا. حالا باشه این مشکل میکنم بزن بیارم. بیا که کار دارم ما با تو. بیایا. همین مشکل ما او کنم بگو بیارم. بیا که ما با تو کار دارم. بیا یک تو نگم. این هم گو. شیر مالر با چند بخریدیمی؟ بخریدم دیگه میتا برابر شد. خب نام خدا خوب گویه. خوب گو برابریه. نام خدا خوب گویه. میگم یک چیزی به تو بگم. خب یه بابا بگه کوچری بیای میدی. نیه ای او مایه. نبگه او مایه. حالا بخش حالا من میرم با بیارم. خب سکو برار جو. همیت یک چیزی به تو میگم میری زودی میاری میستونی میاری. خب چشم چی بیارم؟ فقط پول به تو میدم برو ازم بازار. هم یک قوطی رنگ سیاهی بست بیار که این مام رنگ دم. قوطی رنگ سیاهی بستن که رنگ میدی خون سیاه البقه. ابلغ هست تا بفهمیدی این مام یک سر سیاه رنگ دم. یک سر سیاه؟ به هیچ کی همین چی نمیگی که ما رنگ ماییم چکار کنیم یا مثلا به کار داریم. خوبه. زودی هم میایی. خوبه. نه. خوبه. آن یک پنسدی بگیر. اگه گوش نشدم سنجبیت دیگه میخرم. هم یک قوطی رنگی بستون اگه هرچی با موندک به خوب سندویچ هم بخر. زودی که میایی برار. خب باشه پنسدی به نیفان خو کنم. قایم کو که گم نشه. کیسه زنایه. گم نشه قایم کو. به نیفان منه نمیفته؟ نه نمیفته. سیکو من یه میتونم گه و واکو بده که به میک طرف نیفان خوب بسته کنمش یک دمی بفته. نمیفته برو نمایه. خب برو بیار که ایولا توش نمیار متیار من برای در و من باشی از من توش نتره. میفهم. من میفهم. رنگ سیاه بستون بگو ما گو خود رنگ میدیم. به هیچ کی هیچی نگو رنگ بستو بیار به سرا. خوبه. خوبه. تا کوچه هم اگه از تو کسی پرسان که بگی در پنجره خور رنگ میدیم. چند من بستونم؟ من نیه برار قوطیه. قوطی رنگ سیاه. قوطی رنگ سیاه یا. بگم گو خود رنگ میدیم. خب برو. با تا کوچه نه که بگی ما به هیچ کی هیچی نگو. چی نگو؟ رنگ بگو در پنجره رنگ میدیم. تو بگم چی کردی؟ در پنجره. خب من یه آیات نمیده جو بشه جو بدی. نه نگو به هیچ کی با تا کوچه هم هیچی نگی بری زودی بیایی. خوبه. الان اکتور رنگ میدم. میبرم 10,000 هم که ارزونتر بخرم تور میفروشم. من که پول به والدتو ندادم. همین تا برابر شد دیگه. باش که کمی بیارم که بوم بود میفهمی چیز در راه خودی تو پیاده آماده. بابا بله به شما یک گپ بگم که اصلا تعجب میکنه. خود چی گفت؟ تا کوچه گیلک دیدم. خب گیلک دیدم گفتم باشه سعی کن گیلک کجا بوده. بیان گفتم کجا بوده گیلک بزی خونکی ها. گفت اگه چی بفته بودم قوطی رنگ بستونم تا خلطیش یا یک قوطی رنگی بود. خب گفتم رنگ ما چه کابه زمستون در پنجره هم نمیشه که آدم رنگ ده. گفت اگه چی ما گوی خریدیم برار ما گو رنگ ده. گفتم گوی خریدین؟ گفت اگه اصلا تعجب کردم بابا. گفتم چطور گو خور رنگ میدین؟ تو بچه جان تو بد فهمیدی گپ زو حتما در پنجره چیزی رنگ میدم اینو. بابا حتی اشا پرسانم بکرد. گفت کجا ارباب سه؟ گفتم به سرایم. گفتم خب من گفتم باشه بگم به شما که گپ را داره گو رنگ میشه یا من نفهمیدم. تقریبا 50 سال عمر منه میفهمی؟ به این 50 سال من گو رنگ داده ندیدم. یعنی بابا گو رنگ میشه؟ رنگ میشه تغییر رنگ میشه ها. اگه سفید باشه سیاه میشه. دیگه سفید باشه سیاه میشه. سیاه باشه سفید میشه. سرخ میشه رقم میشه. دوم تالی گپ که من نشین گو کس رنگ بده. من چون گیلک هم میته گفت ما گو خریدیم ما این گو خور رنگ دی. بفهمیدم. خوبه. اگه من اربابم اگه من میفهمم زیر کاسه نیم کاسی هم هسته. اشته بابا اینو گو دوزی کردم گو رنگ میدم. نیه بابا که کسی سر رو شک نکنه. بفهمیدی؟ تو یه زحمت کش برو به در سرانو. اگه براری بود برار صدا اگه نه خود گلک صدا که بیای بده.
یا گیلک یا براره. هر کدوم بدم. میگم بیاین ارباب صاحب شما کار دارم. خب بده. خب بفهمیدم. سوال بکنه که اینو گوه رنگ میدم حتما گپی هسته. بفرمایید بیاین یا الله. بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. نه نباشین ارباب صاحب بیشتر جان جان خیریت. دیار هستیم. شکر زنده باشی. سلامت باشین. شنگیلا شکر زنده باشین بیاری. ارباب صاحب. سلامت باشین. زنده باشی. میگو بله. یک چیزی ما از تو یک سواله. بله. همین قوطی رنگ امروز مثل چیکار کنی؟ بله. قوطی رنگه. این قوطی رنگی که عباس به تا کوچه به دست تو دیدی بود. این مثل چیکار کنی؟ ها ما برار من رمضان انا به حساب چیز خرید ارباب صاحب گوی. خب بله ها. انا گوی خرید انا این بیاد اگه به سلا گفت کنه رنگ از این گیلک بعد میآیه. انا این چیز میکنیم. این بگیر که رنگ ده. انا گفتم خوبه. انا بعد انا مال برفتم بازار انا قوطی رنگ بخریدم انا باز بیامدم تارو عباس مر بدی گفت که کجا بیده بزی بگفتم که بیتر. همین گوی چی رنگه که تو رنگ تغییر دی که رنگ خوش شما نماده؟ سرخی است، سفیدی است، سیاهی چی رنگه؟ کی چی رنگه؟ همین گوی که بستونده؟ الباقیه. الباقی یا می اون یکسر رنگ دی؟ ها؟ می یک رنگ تیار کنی؟ اشتی یک رنگ تکن. خود چی رنگ میدین میگم؟ سرخ رنگ میدی، آه. سفید رنگ میدی، چی رنگ میدی؟ رنگ مثل رنگ کلاشم سیاه. سیاه رنگ میدی؟ رنگ الباقیه سیاه الباقیه نه چیزیه. از کجا بستونده بودی این گوه؟ من نمیفهم برار ما گفت اگه استون بعد. برو تو گو بخریدم به 90,000 85,000 چنده. بفهمیدم. حقیقت بگو. همین گوه را کجا آوردی؟ ما ارباب منطقه شمانو. همین گوه را کجا آوردی؟ شما برا را. من نمیفهم برار ما گنجا رفته خریده کجا برفته بخریده. میگو هم کس هم بیده که گوه رنگ بده. چرا گوه رنگ میده؟ من کتال ندیدم. آخ 50 سال عمرم 50 سال من ندیدم که کسی گوه رنگ بده. من نمیفهم ارباب صاحب چی میفهم. با شما از کجا رسوندیم؟ از کجا گنج رسوندیم؟ کیا که گنجی همین گوه از کجا رسوندی؟ میگم من نستونم برار ما گفت. تو برو خو یک زنگ بزی. ها؟ تو یک زنگ برو خو بزی. موبایل ندارم. داریم شما بدین. موبایل ندارم. چرا ارباب صاحب عباس میخنده؟ گپاتو میخنده. گپات شما دوتا برا خنده میگه گوه رنگ میدین. بگیرم. وای دست شما برارا. شما برار ما چنده؟ ما دارم. چی بگم ارباب صاحب؟ بگو یک دقیقه تو سرعت برسه بیا. بگم مسئله شما بیا. بله. رمضان ارباب صاحب میام منو. گیلا. ارباب صاحب میگم که با برار خوب بگو یک چرخی تا بازی سرا بیایا. نمیفهم. ما چون اینا میگم که رنگ چرا بگو بیاین دیگه. خود تو بگو بیای با من خودی گپ میزنو؟ کار دارم. گفتم. ارباب صاحب میشه من اله بر برم؟ چرا بر بری؟ برو میگم اشتر بر اله. خب برو اشتر برو اله. من یا الله کنم برو بیرو. میایه. میایه. ما چی میفهم توی دیگه به من میگه تو گوی بدی؟ به تو میگه. به تو میگه. برار بابا رمضان به من میگه تو گوی بدی البته.
کو میگم عباس که گب زیر کاسه نیم کاسه هم هست باشه برا رو بیای دیگه. باشه بیا بخیر موی چی میفهمم میگه گری به من گریو اوی رخصت کنین دیگه چیکار میکنی؟ باشه برو رم بیا هر دو برو پیشی هم باشن کجا رخصت کنی بخور رسه که درس رو کینه بابا در سرایه بخیر گو رنگ میدیم بله گو رنگ میدیم دیگه یاد ندارم من بفرمایید الله یالا یالا بفرمایید بفرمایید ارباب صاحب بیشتنه بیشتنه. دیارم دیار، آقا دیار. خیر سلامت بشین بشین دیار هستیم شکر دون خیریت بود ارباب صاحب بلیو میگو بله ارباب صاحب ما شما هم سایه هم هستیم بله همین بچه بیتی رنگ مال هم هسته چه شما بزی نگفتین که بیاییم در پنجره شما رنگ ده در پنجره ما کی رنگ دادیم ارباب صاحب خور رنگ به کجا بیده کهان برو تو میگم به دست برو تو قوطی رنگی بیده و بورسی بیده و حساب کتاب بیده نه بود ارباب صاحب خدا میدونه این وسایل بیزی بوده به دست بابا دیدم قطی رنگی بود در خودی برسی خب چرا پیل خود شما بیگانه میکنه کجا بده که لگوتی رنگ و برسه ها کجا بده قوطی رنگ و برسه ای تو قوطی رنگ و بورسه بستونه که گوه رنگ ده ارباب صاحب گو به کجای رنگ به کجای ما نون خوردن خور نداره ما گوی به کجا داریم ارباب صاحب راست میگی کوکا جون الان تو چوب باش که من زیادن سوال میگم همین برای شما هست یا نه وا نمیشناسین شما گیلک برای من نداره گیلک جون همین رنگا رو به چی خاطر استفاده بدین کی همین رنگا ای گفت برو گاوی خریده گفت برو یک قوطی ارباب صاحب خب میفهم یک قوطی حقیقت آفرین حقیقت بگو. میگه حقیقت بگو بیشتر لغت بگم حقیقت بگو لغت نگو رمضان بران ما گفت که بخی تو چیچنگ میکنگ حقیقت نگو ارباب صاحب گپا نیه شما نام خدا آدم هوشیاره این سادیه نمیفهمه این خب تو همین حقیقت بگو چی بگم حقیقت بگو که تو همین بورس همین رنگا همین بورس چی خاطر استفاده بدی خب میگم ارباب صاحب که از سر صبح طالب شما شهر شدم بگفتم یعنی گو رنگ میدادی بران من گاوی خریده گفت اگه رنگ خوش نداره رنگ میده خب راست میگی ولی بفهمیدی که گو رنگ میدادی ولی بفهمیدی ارباب صاحب چی بگم ما که به می 50 سال ما گو رنگ داده ندیدم به می افغانستان با تو حال ما حساب کو گو رنگ دی بابا کجا با کردن گوه ایرا کجا رو دی گوه از اون غله کال ارباب صاحب بلند کال بلند کال از غله اون کال میگن غله. بلند کال میگن کجا میفهمی خف و چوب ایر بر میداری میبری بم سر همون جایی که بسته بود به من جور بسته میکنی از صاحب هم معذرت خواهی میکنی بگی وزی برده بیدمی ارباب صاحب خود شما میفهمن که این برار نوزاد داره دونیم لگا پیشکش یا بمونده ما نون خوردن خور ندارم این هم هر دم به من میگه که ما چون عروسی مر بکن ما چون پیشکش مر بدی این هم که خودی و سادی نمیفهم کار کنم نه همه خرج خونه و الان ایتن خصول میگه یعنی تو جل اگریپا پیشکش برو خو قصدری تو بری گو مردم رو کنی بیاری گو رنگ دی ببری چاره که نباشه ارباب صاحب آدم چه کار کنه ارباب صاحب همین خصول ما هر دم میگه اگه پول پیشکش نداری لکو مختاری که خسور تهمیتو میگه تو برو گو مردم بیار بود جونک بیار رنگ دی برو بگن که ولی پیشکش خوب بدی همین گپ را داره همین گپ مانند داره نه بابا حالا بران ما بجونده بود پس چه کار کرده بجوندی تو گپ نزد کوکو جو وقت اون برو نکه برم سر جای بم سر جای کو باکید ازم سر جای پس بسته کو بده از اون سالی هم معذرت خواهی کو ارباب صاحب خوب ما خدا رو مرسیا که همین کار رو بکردم به خاطر ازی حال هم از شما یک خواهش میکنم ارباب صاحب
همی کارم میکنم میبرم گوی مرتکر شطور دیدیم ندیدیم گفتم اه، آن گوی خاف مامر چو ارباب صاحب. خاف مو چو پر شما آنها ارباب صاحب اگه ما همینجا گو ببریم گردن مال خود گردن گو بسته میکنه. نه خود من میرم خود اینو خود شما خود برم شما- ارباب صاحب من خود شما برم میرم. مرتکر. من خود شما میرم میگم چی میگی ارباب؟ این برا رو دینی میفهمید بیان از گو خود خود میگم باز عرب مادر بی از این عقل کمال نداره. میگم عقل کمال بله نداره. کار اشتباهی واقع کردم ارباب صاحب شما ایتا بگیم آه. سعی کنید که مرتکب باور کنه. شما بگیم که این 10 تخته کم داره. خب اون تو نمیشه دیگه میگم سادی نمیفهمه گو ایوزی برده آه ما نتیرم. نه خاف مو چو خب دیگه کار نکنه. کسی ارباب چیزی صاحب، نکنه بله. دیگه ارباب صاحب خیر بینیم بخ خیر بینیم ارباب صاحب. بفرمایید یا الله یا الله یا الله. آن ارباب صاحب ببینه. همیگه او خوبه میگم بچه جان بله. یک کار کنه شما برو راه من خود شما میرم خب ارباب صاحب همیگه از هر جا که واکدی برو سر و میخ بسته کو صاحبرم پیدا کو که از اون معذرت خیلی ارباب میکنه صاحب شما هم بریم فقط میشه خاف ما و چوپ شما که خوبه. دیگه اشتباه نکنی شما برو رو بفهمید که چی میگم ارباب صاحب گردای من باشه اگه ما ببینم به جرم دوست یعنی ما ریتا مگزا میزنن که مثل گو بریم میگن براس کشیم. نه من ورزش شما میکنم میگم نه اشتباهی واقع دیدم نه ها بگیم این بی عقلیه. ارباب صاحب شما بگیم این سادی نمیفهمه می واکر میفهم که من چی بگم به صاحب ارباب صاحب اینا میفهم این از ما مالی هوشیارتر من اوله. میفهم که چی بگم به صاحب بگیرم که گو بسته کن بگی گیل لگه میتنه گیری واکنه. تنه بیاره که سرشو خسته کن باشه برو بیشتر لمشته برو خب یکی کنه دیگه برو بیا بده میتونه گردن ما بگیریم من تنه برم از اینجا بیا بیا ایمون بیا. بیا کاش که برو اگه بیا میترسی که ما بگیرم. نه این جنده که بترسم از این. آسته بیا. بیا